حالا در این عرض می شود که اوضاع فعلی هم جدیت در درس داشته باشید و دعا بکنید. 2 تا وظیفه ما داریم. یکی دعا برای تعجیل فرج امام زمان. بنده خودم هیچ حرفی ندارم، ادعایی ندارم ابداً، یعنی قابلم نیستم که ادعا داشته باشم. شنیدم بعضیا گفتن فرج نزدیکه، مشکلات هم هست برادرهای ما. حواس شما جمع درستون باشد. نه به شما از کنم تمام ماها حوزه های درسشون جدا مشغول باشن، مشکلات هم هست تحمل بکنن و دعا برای تعجیل فرج امام زمان فراموش نشه. بعد از نمازها حتما دعا برای تعجیل فرج حضرت باشد و دعا کنید. دعای قریق را حتما بخوانید. حضرت صادق فرمودن در آخر الزمان مشکلات زیاد میشه، دعای قریق را فراموش نکنن. یا الله یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. این را حتما بخوانید زجار. بعد از نماز لازم نیست، جز تعقیبات نیست، از اعمال آخر الزمان است. هر وقتی که بخوانید بسیار به مورده. یا الله یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. همین اینو بخوانید، براتون خیلی نافعه. این یکی دعا برای امام زمان، یکم دعا برای مقام رهبری. برای ایشون هم دعا کنید. ایشون فعلا تنهاست، خدا میدونه. دعاشون بکنید که وظیفه همه ماست و مشغول درستون باشه. اگر ایشون فرمانی دادند و فرمودن علی الرأس والعین بدویم. تا ایشون فرمایش نفرمودن بسست به درستون اهمیت بدید. لکن اگر فرمان ایشون صادر شد وظیفه همه ماست اطاعت بکنیم. دعاشون هم فراموش نکنید.